حضرت رقیه رو میشناسی؟ آره، دختر امام حسین 3 سالش بود، از عموش خواست که بره براش آب بیاره. آب آورد؟ نتونه. فکر میکنی اگه تو جای حضرت رقیه بودی خبر شهادت عموتو بهت میدادن چیکار میکردی؟ خیلی بد بود، خیلی ناراحت شدم. تا حالا تشنت شده؟ آره. تا حالا شده تشنت بشه مثلا آبم دم دست نباشه؟ آره. چه حسی به دست؟ خیلی بد بود، خیلی بد بود، خیلی تشنه میشدم. بعد خیلی تشنت بشه آبم نباشه چیکار میکنی؟ خسته میشم که نمیتونم راه برم. اصلا میدونی اسیر یعنی چی؟ یکی آب بگیرن زندانیش کنن بعد تا خیلی سالها تو. فکر میکنی یه روز اسیر بشی؟ نه. فکر کن. یه مرتبه 10 تا مرد بزرگ که با بابات هم لج باشن و دشمن باشن. نه. ببین اگه یه روز یه آقای بیاد شما رو کتک بزنه به کی میگی؟ به بابا. اگه بابات نباشه؟ چرا عزیزم؟ ها؟ چرا گریه میکنی؟ یه آقای بیاد بزنتت بابات هم نباشه عموت هم نباشه میگه عمه جون بخواب روزانوی زن به چشام میگم نخواب بابا میاد آه غریبونه دارم میرم از این بیرونه دیگه سر اومده پیمونه حساب کن کودکت هم زدن گشنت هم هست تشنت هم هست عموت هم نیست بابات هم نیست هیچ کس نیست 50 تا 100 تا آدم بد دورت چیکار میکنی؟ اصلا فکرشم سخته خیلی همون گریه میکنی؟ الان رقیه رو بهتر شناختی نه؟ خیلی سخت. آره. فهمیدی از بچه چی پرسیدن؟ ها؟ این بچه برید تو چی؟ من بریدم من بیشتر بریدم اولین بارم چیزی برای گفتن ندارم دیدیشی؟ اگه احساس کنی مثلا این بچه رو دارن میزنن تو هم نیستی داداشت هم نیست هیچ کس نیست کمکش بکنه بابا گریه میکنه ناراحت میشی؟ چرا عجیب دارن؟ دختره وقتی گریه باباشون میبینن ناراحت میشن ها؟ حالا اگه الان چند نفر بیان باباتو بزنن چی؟ خیلی بده توی که بابایی گریه میکنی اینم که دختره گریه میکنه وای به حال اونایی که این صحنه رو میبینن نه؟ شبا که مردم شام میخوابن رقیه تا خود صبح بیدار برای دیدن روی ماهت ستاره ها رو هی میشمار راستی ای ماه آسمون راستی تو از تو آسمون ببین بابای من کجاست بهش بگو که دختره ساکن تو خرابه پیر شدم نیومدی